این دروازه منقش صنعت بلند معماری که ارزش‌های تمدن ملت ما را از عهد باستان تا امروز افاده می کند، یکی از درآمدگاه‌های باغ مرکزی باتنیکی تاجیکستان می باشد. باغ در بلندی 850 متر از سطح بحر جایگیر بوده، مساحت عمومیش 40 هکتار را تشکیل می دهد. دروازه اساسی باغ از سمت شرق از خیابان مرکزی پایتخت خیابان رودکی درهای خود را بروی ساکنان و مهمانان باز کرده است. پایدیوار مجتمع در عمق 7 متر استوار گردیده، دروازه دارای 3 درآمدگاه می باشد. در گنبد مرکزی دروازه تاج نصب شده، با سنگهای قیمتبهای لعل بدخشان آرا یافته است. گنبد از داخل با صنعتی بلند نقاشی گردیده، نگاره های آن نشانه هنری بلندی ساکنان تمام منطقه های تاجیکستان می باشند. ستونهای دروازه صنعت ستون تراشی تخت سنگین و تخت قباد را در خود تجسم کردند. سر ستونها شبیه مرغی هما و سری گاو می باشند که اولی رمزی بخت و سعادت و دویومی رمزی فراوانی است. در دو طرف درآمدگاه مرکزی مجتمع آفتاب، شیرهای بالدار و 7 ستاره حکاکی شده اند که رمزی شاهی و فرمان روایی می باشند. در دیوارهای شفت دروازه 12 نقش برجسته عکس یافته است که سیمای 6 تن از شاهان و 6 تن از قهرمانان ملت تاجیک را تجسم کردند. این 12 نقش برجسته همچنین رمزی 12 برج آسمان و 12 ماه سال می باشند. در پیشتاق دو دروازه کناری نقش برجسته فروهر عکس یافته است که یکی از رمزهای آریایی بوده، افادگر موجودات آسمانی و زمینی بودن بشر است. یعنی روح انسان در آسمان است و جسم او در زمین. مجتمع در خود نمونه تمدن‌های دوره تا اسلامی، دوره اسلامی و امروزه ملت ما را تجسم نموده، در مجموع شناسنامه تاریخی تاجیکان می باشد. در بنیاد آن صنعت‌های نقاشی، گچکاری، کاشینکاری، آهنکاری، آینکاری و سنگتراشی با ملاحت و نزاکت خاص استفاده گردیده، با دستان ایجاز آفرین معماران وطنی تقریباً بی استفاده از دستگاه و تجهیزات معاصر ساخته شده است. هر انسانی که از این دروازه با شکوه وارد باغ می شود، خیالاً تمام دوره های تاریخ موجودیت ملت تاجیک را سیر کرده، ارزش های بی‌بهای آن را زیارت می کند. باغ مرکزی باتنیکی تاجیکستان سال 1933 تأسیس یافته، در دوران استقلالیه با تشبث و هدایت بیواسطه پریزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان
باز هم آباد و زیباتر گشته از یک ممنوعگاه تدقیقاتی به مرکز علمی بزرگ تاریخ و طبیعت شناسی و فراغت و استراحت تبدیل داده شد. باغ از 5 قطعه باتانیکی و جغرافی و 1 قطعه اتنوگرافی عبارت بوده، در آن 1765 نوع بوته و درختان پروریش می‌یابند. 5 قطعه باتانیکی و گیاگرافی با نام‌های قطعه اروپا و سیبیر، قطعه بحری میانه زمین، قطعه آسیای مرکزی، قطعه امریکای شمالی و قطعه آسیای شرقی دامن گستردند. مساحت قطعه اروپا و سیبیر 5.4 گیکتر بوده، در آن 188 نوع بوته و درختان پروریش می‌یابند. در قطعه بحری میانه زمین که 4.6 گیکتر می باشد، 330 نمودی درخت و بوته ها موجودند. در این موضع 767 نمود گل و گیاه و درخت و بوته سبزیده اند و این قطعه آسیای مرکزی بوده، مساحتش 5.4 گیکتر را تشکیل می دهد. قطعه امریکای شمالی 5.3 گیکتر مساحت داشته، آن را 363 نمود درخت و بوته‌ها زیب و آرامی دهند. شماره درخت و بوته‌های قطعه آسیای شرقی که مساحتش 7 گیکتر را تشکیل می‌دهد به 767 عدد می‌رسد. در همه قطعه‌های باغ از همان نمودی درختان سوزنبرگ 141 نوع پروریش می‌یابد که 25 نمودی آنها در آبادانی شهر و شهرک‌های تاجیکستان استفاده می‌گردند. در مساحت 1.2 گیکتری باغ 111 نمودی گل و گیاه‌ها رویانیده می‌شوند. در 2 حوض درآمدی باغ گلهای نیلوفر سبز شده اند که خیلی دلچسب و نظر ربایند. قطعه اتنوگرافی باغ مرکزی باتانیکی تاجیکستان بازگوی زندگی نامه و حیاتی پر افتخاری گذشتگان است. در اینجا قسمی از نمونه های منزل و استقامتگاه ساکنان منطقه های تاجیکستان بنیاد گردیدند. این خانه اهل بام جهان بدخشانی تاجیکستان است. خانه بدخشانی دارای 5 ستون می باشد که مردم این ستونها را فیض و برکت روزگار خود می دانند.
این ایوانهای منقش و زیبا با صنعت والای چوبکاری بنیاد شده اند و در اینجا انعنه های گذشته و امروزه کندکاری ملی عکس یافتند که نشانه دستان پر ایجازی معماران و کندکاران تاجیکند. از قطعه اتنوگرافی بالاتر دروازه دیگر جایگیر است که از سمت شمال درهای خود را برای ساکنان کشور باز نموده است. عکس این دروازه نیز عکس دروازه مرکزی باغ بوده، در آن صنعت معماری کلاسیکی با صنعت معاصر اروپا آمیزش داده شده است. دروازه از 3 درآمدگاه، 2 درآمدگاه خرد و 1 درآمدگاه بزرگ عبارت است. در ستونهای این دروازه اصول معماری که در ستونهای تخت جمشید طرح‌ریزی گردیدند استفاده شده است. همه زیبایی های باغ مرکزی باتنیکی تاجیکستان را که هر نشانش صدها معنی را افاده می کند تصویر کردن آسان نیست. بعدی ده ها مراتبه دیدن شاید به آن آفریده های پر ایجاز تا اندازه آشنا شویم.